بریم سراغ فونت. ماجرای مفصلیه فونت های. آره خیلی. در کنار اینکه دارن حروف رو مفردات و حروف رو کار میکنن ولی کلمه بنویسن. اوکی وارد نرم افزار میکنیم، شروع به تایپ میکنیم و تازه اونجاست که این دیزاین خودش رو نشون میده. یه کاراکتر تو داشته باشی و توسعه بدی تو بقیه حروف هم یه روشی هست برای طراحی تایپ فیس. مواجهه اول با فونت اینورس اونم جلسات آخر. در واقع صرفا این نیست که ما فقط یه فونت رو تولید بکنیم. خب اهدی برگشتیم یه گلوی تازه کردیم و قدمی زدیم با شما. سفارش خیلی خوبم گرفتیم. خیلی جذاب و خوشگله. هیجان انگیزتر که ماجرا رو. تشکر کنم از کافه روحی که خیلی باحال اختیار ما گذاشت. فضای با عشق. بریم سراغ فونت. ماجرای مفصلیه فونت های شما. خیلی. با چی شروع کنیم؟ با پودک شروع کنیم به خاطر اینکه خیلی دوستش دارم. هم در واقع اون تایپ کاریه که من توی دیسپلی خیلی علاقه‌مندم دنبال بکنم نسبت به در واقع سفارشایی که توی متن بوده. حالا بریم من شروع کنم. امیدوارم که خوب چیده باشم بتونم از اون اصلش توضیح بدم که ماجرا از چه قراره. خب توی کادرمون امیدوارم باشه. سلام چک می‌کنم. برو بریم. من یه تلاشی می‌کردم که خط رقعه رو بشونمش روی کرسی، چون یه زاویه‌ای داره دیگه، و تلاش می‌کردم که این اتفاق بیفته و اساس کار اینجوری بود که روی این حروف متمرکز بودم و تلاش می‌کردم یه مقدارم فضای خانه‌ایش رو به اون چیزی که ما داریم نزدیک بکنم. حالا این در واقع این خط رو بیشتر توی عراق و حالا سوریه و کشورهای دیگه که در واقع اسکریپت عربی دارن می‌بینیم که از رقعه رسیدی به یعنی قشنگ تماش اینطوری بود. اینجا می‌بینی تلاشایی دارن میکنن که این بیاد روی کرسی بشینه و حالا اتودش هم در واقع شروع میکردن محیطیش رو هم طراحی کردن، عددا رو کار میکردن و با این درگیر بودم دیگه. با رقعه یه چالشایی داشتم ولی یه جاهایی به این نتیجه رسیدم که انگار این رقعه این چیزی نیست که من بخوام ادامش بدم و نیاز به یه فضای جدید داشته. و تقریبا اینجاها حالا واقعا اتدار همه رو نمیتونیم نشون بدیم ولی اینجاها سعی کردم که فاصله بگیرم. کم کم و این اینا شروع شد و کم کم تلاش کردم که فاصله بگیرم از اون خطه و اون فضای ذهنی خودم پیش ببرم و حالا این پیش رفت دیگه. مدام حروف مختلف رو تولید کردم و شما با این حشره داری ابتدا رو با من دیگه رنگ خوشگلی هم داره. حالا ابتدای مختلف و اینها تا اینکه یه جاهایی مثلا اتفاق باحالی داشت میافتاد مثل این سینه که کم کم داشت این شکل میگرفت و حتی مثلا این میبینی همه چیز داشت انگار اینجوری در نظر گرفتم که اگر قرار باشه حروف رو بهشون یه فشاری وارد کنیم مثل حالا ضربه‌ای که پودک وارد میکنه چه ریختی پیدا میکنن اینها. احتمالاً دیگه گرد نیستن، فضاهای کرو اینقدی ندارن و ضربه به کجای حروف بزنم که هم اون در واقع خاناییه حفظ بشه و نگهش دارم و اون ریخته به هم نریزه و ضمن اینکه اون شکل پودک رو هم به خودش بگیره.
و مدام داشتم اینو توی ذهنم هی باش بازی میکردم. یعنی اول ماجرا قضیه پتک اومد، یعنی آره. اسپوزاری فونت. آره یعنی اینجا مثلا میبینی هنوز نونه خیلی نزدیکه به ساختار خطه و من مدام اینها رو تغییر میدادم. یا حتی راجع به چشما حالا جلوتر بریم نشون میدم که اینا تغییر کردن و بسته شدن. گفتم اگه فشار از ضربه پتکه بیشتر باشه چه اتفاقی میفته؟ احتمالاً دیگه چشم حروف بسته میشن. این خیلی نقطه مهمی بود که در واقع من همه حروف رو چشماشو بستم. آره. یه جاهایی که آره اصلا توی مثلا هی دو چشم هی اینیت یا اول اصلا نوع فضای چشم ها رو به شکل دیگه ای طراحی کردن. در واقع تو رقعه رو با پتک کوبیدی و از آفرین یه همچین چیزی تقریبا. اینجا مثلا میبینی دارن ضربه ها رو انگار بهش وارد میکنن. آره خوب دووم آورد زیر این ضربات. حتی داشتم راجع به نقطه ها فکر میکردم که چطور میتونه باشه. بعد از اینی که میگی چه مدت زمان برده اتودا خودتون مشق کردن؟ ببین نمیدونم یه وقتایی من تاریخ میزدم، حالا شاید اینو نزدم، نمیدونم چقدره. این منظم واقعا اینجوری نبوده که مثلا منظم پیش بره. دسته گریخته کار میکنه. آره یه سری عدد هم داریم شاید برای بچه‌ها جالب باشه. آره اون عددا نشون بده. آره این 4 آره 5 و 9 اینجاها دارن شکل میگیرن. آره بعد من اینا رو آوردم چیکار کردم؟ حوصله داشتم، یعنی اشتیاق داشتم بهتره بگم، و اینا رو آوردم روی در واقع بیسلاین و شروع کردم مثلا ترمیم کردم. اینا مثلا گفتم این خوب نیست این خوبه، شروع کردم اینجوری یه پروسه اینتیپی رو پیش رفتم. بعد بزرگتر کردم. آره اینا با جزئیات. خب الان این کارو نمی‌کنم به خاطر اینکه خب دیگه این کار رو توی نرم افزار پیش میبرم، ولی 0 تا یه بار لازمه بعضا. خوبه آره اگه کسی بتونه این رو پیش بره خیلی خوبه. مثلا این فضاها کمتر شدن، این بیسلاین بیشتر شد و مثلا این عینه میبینه اینجا دیگه داره شکل میگیره. حالا من بعداً برش اینجا گذاشتم ولی تقریباً همین ها بود که به نتیجه نشست. این در واقع یه مرحله قبل از سیستم ما اینو داریم اسکن و بعد آذر 98. آره اینجا یه تاریخ پیدا کرد. بعد اومدم چیکار کردم؟ خب این خیلی جلوتره دیگه. من روی ایلاستریتور اومدم شروع کردم حروفو گذاشتم دونه دونه و اون موقع اینجوری بود که من فضاها رو داشتم یک اندازه میدیدم. ابتداش این شکلی بود، یعنی مثلا فاصله که اینجا وجود داره آره، یا مثلا اون هی که گفتم مثلا چشمو به شکل دیگه ای طراحی کردم. اساسا این که تغییر کرد ولی عمدتاً همینا نگه داشته شد. یا مثلا توی واو گفتم که خب این که اگه بخواد اینجا قرار بگیره خیلی میره پایین. درسته. بعد یک در واقع براش یه راه حل پیدا کردم که چطور اینو هم کنترل بکنم که خیلی از در واقع کرسی خیلی پایین‌تر نره، هم اون شخصیت حفظ بشه. این رفتار رو مثلا توی یه هم میتونیم ببینیم که خب این اگه قرار بود بیاد بچرخه اینجا بره خیلی زیاد میشه. من گفتم خب حالا چطور میتونم حلش بکنم؟ این ماجرا یه وقتایی حل مسئله است. حالا توی در واقع فونت نمایشی احتمالاً خیلی بیشتره تا فونت متن. فونت متن هم البته یه در واقع چیزایی داره که تو هم میتونی اونجا. آره برام جالب بود این که با فونت لب استارت نزدی، یعنی ایلاستریتور. آره اونجا فضا. من یعنی اولین بار مواجهه اولم با فونت اینورس، اونم جلسات آخر. آره آذر 98. آره اواخر ماجرا. آره بعد اینجا شروع اون فضاها رو میبینی دیگه که من حتی لیگچرم براش ساختم، مثلا نقطه تو داشتم در نظر میگرفتم و چکشکاری داشتم میکردم. میبینی داره اینجا اضافه میشه کم کم این بیسه و داره شکل میگیره. چی فکر میکردی اینجا تو این خطاطی؟
کجا؟ این کرده دنبال یه راه حلی یه چیزی بوده. ببینید ولی اینجا دارم اضافه میکنم، میگم انگار کمه همچنان، یا مثلا نقطه ها میبینی خیلی پخته نیست، ولی در تلاش بودم نقطه ها رو هم متمایز طراحی بکنم. از نیما اینجا باید خواهش کنم یه سری تصویر ماکرو هم داشته باشه. آره مثلا اینجا میبینی که زدی روی کار و کلمه مورد علاقه من لامبورگینی. چرا لامبورگینی؟ به خاطر اینکه لیگچر داره، کشیده داره، بعد یه چیزی در واقع مثل دیلیگ داره که ما در واقع تغییر میدیم این ترکیب رو، یه مجموعه کاملی داره دیگه، مثلا تکنیک آره خوب داره، همه چیز تقریبا توش هست. آره تلاش میکردم و اینجوره که من یه کلمه می نوشتم و پودک واسه این نیست که شما یک جمله بنویسید، نهایتاً بایستی 2 کلمه 3 کلمه اینطوری، خیلی برخورده طولانی نباید باش داشته باشه. آره مثلا اینجا احتمالاً تصمیم گرفتم که متفاوت طراحی کنم. یه ویژگی که پودک داره اینه که هر گلیفی متفاوت از اون یکیه، یعنی فرم اصلی مثل ب و نون و اینها تو هر حرفی تا هر گلیفی متفاوته. آره یه شکل نیستن. خب تو متن ما ناگزیر هستیم که این رفتار رو داشته باشیم. آره اینجا ما اینو من بعداً کار کردم، اضافه کردم. این در واقع استارتی بود که روی پروژه بانک آینده بود، از ما می‌خواستن که یه ساین داشته باشیم و من گفتم که خب اوکی اگه قرار باشه توی پودک اون ساین ها بیان. ساین برای چی؟ برای ریال و تومان. آره این ریال و تومان در نظر گرفتیم که خب حالا در واقع توی پروژه ما اون رو توضیح دادیم، میتونم برم ببینن و گفتم که اگه قرار باشه توی پودک بیاد چه شکلی میتونه باشه. خب رسید به اینجا چه اتفاقی افتاد؟ گفتم که خب اگه قرار باشه از یه پودک هی ضربه بزنه به یه جسمی، خودش هم تحت تاثیر اون جسم تغییر شکل میده و لبه هاش دیگه تیز نیست و لبه هاش کرو میشه و تلاش کردم این رو هم اضافه بکنم و تقریبا این آخرین، غیر از این فضاهایی که اومدم از اون حالت در واقع موازی بودن خارج کردم، اومدم در واقع گوشه ها رو هم کرو کردم تا اون حسه بیشتر انتقال پیدا بکنه. این ماجرای پودک بود دیگه. عالی بود. سراسر آموزنده است در هر لولی باشه. بعد پودک چه کاری انجام دادی؟ بعد پودک خب کار بیشتر سفارش بود. مثلا سفارش‌هایی مثل علی بابا، ارزم به حضورت که همکاران سیستم، بنیاد کودک بود. بعد برنا رو کار کردم، یه کوچولو ببینیمش حالا که آره اسمش اومد. این رو هم کار کردم که یه فضای سال 401 ما پودک 98 داشتیم. پودک کی اومد بیرون؟ چه سالی اومد؟ احتمالاً 401 بود. آره اینم داشتم کار میکردم. برنا اینم از روی کوفی مغربی من شروع کردم که اگه قرار باشه اون تما رو ما داشته باشیم و خوانا باشه بتونیم استفاده بکنیم، واقعا صرفاً این نباشه که ما خط رو تبدیل به فونت بکنیم و دیگه همون در حد هویت اون خطه باشه. نه آره بتونیم واقعا استفاده بکنیم، باهاش تایپ بکنیم. حالا اینطوریه. یه پروژه سفارشی ببینیم که با این در واقع سفارش دهندش اینورسه که راجبش خوب ما تقریبا توضیح دادیم تو موقعی که رونمایی شد از فونت. خب ما چون خیلی توضیح دادیم واقعا توی جلسه اینورس، توضیحاتش هست که حالا بریف شدیم و کار چجور پیش رفت و روند کار. ما فقط اینجا می‌خوایم اتودا رو ببینیم. فکر کنم ویدیوش تو یوتیوب هم باشه. آره. حالا لینک رو می‌ذاریم تو ویدیو که حالا من اتودا رو می‌ذارم که مثلا ما انتخاب می‌کردیم که کدوما بیاد و در نهایت به مرحله
حذفی بیاد. ضمن اینکه اتود پر میکردیم یه جایی تصمیم میگرفتیم که حالا این خوبه مثلا بیاد یا این اوکی صبحانه اینجوری باید بذارم. آره راحت آره اوکی. آره این که من مدام توصیه میکنم به کسایی که حالا دارن کار طراحی فونت انجام طراحی تایپفیس انجام میدن اینه که کلمه بنویسن در کنار اینکه دارن حروف رو مفردات و حروف رو کار میکنن ولی کلمه بنویسن و این خیلی کمک میکنه، دید بهتری میده. تو جمله نوشتی از کلمه هم خارج شدی. آره خب مثلا این چیزی بود که همون موقع فکر میکنم اینجا نمیدونم چرا اینجوری شده آبگوش ریخته چی ریخته ولی مثلا داشتم یه توضیحاتی هم اونجا یه وقتایی می آوردم. دلیل نوشتی یعنی چه؟ که بخونی برامون اینجا نوشتی که گرد باشه چون داره دور میزنه، چون رد شده چی؟ تیز باشه چون رد شدن از روی همه، یه همچین چیزی اینجا. اینجا رو دارم میگم که تیز باشه یعنی کرو نباشه. آره همچین چیزی. پنجو نگاه کن. جالبه. آره تقریبا فکر می‌کنم یه همچین چیزی هم در نهایت. صبحان اینا نرن. نه من دارم. آره. از کار خارجی اینجا نکن چه رفتارهایی مثلا با شکستگی توضیح. آره ممکنه که در نهایت اینا توی خروجی نهایی نباشه ولی باید آره مثلا این نوع برخورد که حالا این بعداً خیلی این پایینش خلاصه تر شد و خیلی چیز جذابی هم شد. یا حتی روی در واقع گلیفایی که خیلی خاصن میتونیم این ترکیبات مثلا داشته باشیم، همیشه یه شکل همیشگی رو نداشته باشیم. یا حتی میبینی اتصال این درصده که فکر میکنم در نهایت ما این انتخاب کردیم. یا حتی اینجاها آره من تون میرم به خاطر اینه که واقعا تو زیاد روش بدم بیرون مراد باش که چون باد خوبی هم آره میدی مراقب اتودات باش. من سری تصویرم از این طرف آره ادامه شد. چی نوشتیم این نه نمیدونم چرا. آره یه وقتی یادمون میره. خب چی گفتیم اینجا؟ اینجا میبینید تقریبا داره شکل میگیره، فرما یکم نهایی تره. جالب. آره همین. خب بعدش که حالا اون پروسه رو طی کرد و اینها ما به یه همچین چیزی این که میگم اینجا به یه همچین چیزایی میرسیم که بایستی انتخاب بکنیم تو کادره. اوکی آره اینجا اون مرحله است که انتخاب میکنیم کدوم ما باشن و حالا مثلا از بین این دوتا کدوم بمونه کدوم حذف بشه. اینجا میبینی داریم مثلا انتخاب میکنیم، مثلا میگیم این بهتره یا مثلا این بهتره اینطور. بعد دیگه میره تو پروژه ساخت و اون قهوه‌ای رو میتونم ازت خواهش کنم بهمون نشون بدی چیه؟ اینا رو من نشون میدم ولی نمیدونم چرا اتودای رضاست اینجا پیش من. رضا بعدا به تحویل رضا جان آره اتودای خود رو پس بگیر. آره اینم اتودای رضاست ولی خب
آره می‌خواستم خودش نشون بده، تو دیگه اصرار کردی دیگه. خب بعد آره بعد که در واقع بردیم و نرم افزاری کردیم و اینها، میایم باش تایپ میکنیم و حالا اینجا اون مرحله خیلی حساسه. آره رد شدن که مثلا شروع میکنیم میگیم این کوچیکه، این بزرگه، این اینجاش مثلا اینطوریه. و آره مثلا اینجا تصمیم گرفتیم که یه مقدار در واقع مین پایینتر بیاد، یا اینجا یه کوچولو به سمت چپ حرکت بکنه و این اصلاحات مدام انجام میشه تا به یه نتیجه قابل قبولی برسه دیگه. مثلا به طور مثال یادم میاد پروژه علی بابا خیلی پروژه جذابیه. موقعی که داشتیم پرزنت میکردیم من مشغول اتود زدن بودم، حرف عین وسط رو داشتم کار میکردم. خیلی برام جذاب بود. فکر میکنم همون موقع هم نشون دادم، گفتم نه مثلا اینو کار کردم و خیلی باحال بود. یعنی یه وقتایی هم اشتیاق است دیگه، تو ضمن این که داری در واقع کار رو توضیح میدی مشغول این کارم هست و از اون جهت که تو فکرت یه جای دیگه است ولی اینجاست داره کار، آره دستت اینجاست داره کار میکنه. خیلی جالب بود. توی اینورس هم من خیلی دوست داشتم که پرزنت حضوری داشته باشیم. واقعا تا حالا نشدیم. من اینو فکر کنم توی همون در واقع جلسه‌ای هم که برای رونمایی از اینورس بود و داشتیم توضیح میدادیم هم گفتم تقریبا بانک آینده، علی بابا، بنیاد کودک، اینورس، همکاران سیستم همشون آنلاین بوده و هیچ وقت ما نتونستیم حضوری پرزنت بکنیم. آره خب به نظرم یه ویژگی دیگه ای داره، حس دیگه ای داره. آره امیدوارم که آره بتونیم یه پروژه این کار انجام بدیم. آره اوکی یعنی موافقیم بریم. آره بریم سراغ چه پروژه‌ای؟ یه پروژه‌ایه که من یه دوره‌ای رو دارم با همکاری خانه کتاب و ادبیات ایران کار میکنم. اینجوریه که بچه‌هایی که کاراکتر ست طراحی کردن ولی تبدیل به فونت نشده توی این دوره هستن و داریم تلاش میکنیم اون طرح‌ها رو تبدیل به تایپشون بکنیم. ترجیح دادم که یه پروژه‌ای باشه که خودم هم داشته باشم و همراه با اونها یه پروژه رو پیش ببرم. این خیلی اتفاق خوبه که منتور خودش مشق آره که همزمان با کار کسایی که توی دوره هستن منم کارو پیش ببرم. ایوالله. اسم این تایپفست رو فعلا تا اینجا سیب انتخاب کردم. سیبم به خاطر این کاراکتره. یه دو چشم. آره یه شمایی از سیب داره و از اونجایی که تقریبا من با همین فرم استارت کردم و ماجرا چیه؟ چون این پایین کرسی قرار میگیره و ما یه سری فرم داریم که خب قبل و بعد این حرف هستن با بایستی به این متصل بشن. ولی اگه قرار بود مثلا من یه روی بیسلاین یه ضخامت این تیپی داشته باشم بایستی خیلی اینو بزرگ در نظر میگرفتم. در واقع اینجا انگار ما 2 تا بیسلاین داریم. یه بیسلاین نازکیه ولی اینجاها میبینیم که ما اینو داریم میبینیم یه بیسلاین ظاهری ولی اتصال توی یک جای باریکتری داره اتفاق میفته. آره این چالشیه که تلاش کردم آره رفعش بکنم و یه جوری پیش برم. آره از این شروع شد، استارت کردم حروف رو خورد اینکه یه کاراکتر تو داشته باشی و توسعه بدی تو بقیه حروف هم یه روشی هست برای طراحی تایپ فیس که حالا من تو این پروژه این کار رو انجام دادم. اما ازت خواهش کنم تاریخ بزنید. آره اینو نمیدونم چرا برای امساله. آره برای امساله 403. آره برای امساله و اینا دیگه حالا من جمع کردم و سعی کردم مثلا این اعداد و اینا هم داشته باشن. یک باد آره یه باد خیلی
خوبی هم میاد. که شاید یکم صدامون رو از بین ببره. آره ببینید این اتود اولیه است. اینجا میگفت خب اینجا خیلی خالیه، من باید یه بلای سر اینجا بیارم و اینجا بود که تصمیم گرفتم که یه بیسلاین دومی آره که بتونم این فضا رو در واقع کنترل بکنم. آفرین کاملا آره. پاسخ این که بتونم این فضا رو کنترل کنم. خیلی فضای سفیدی خیلی زیادی بود ولی الان قشنگ همه چیز توی باکس قرار آره توی باکسی قرار میگیره. و حالا یه تلاشه بامزه اینجا داشتم تو بعضی از حروف انجام میدادم که ببینم اگه قرار باشه مثلا مثل همیشه که دندون اول ضخامت بیشتری داره وسطی نازکه، حالا اینو برعکس بکنیم چه اتفاقی میتونه بیفته. حتی اینا آره جالبه این آره اینا نگه داشتم جالبه. که بتونه وقتی قرار میگیره کنار مثلا یه فرمای اینجوری این یه همخوانی داشته باشه. آره خلاصه که مجموعه آره حالا اونا اتوداست و مجموعه همه اونها رو توی این چند تا صفحه در واقع جمع کردم و قرار اینا برن که تبدیل به فونت بشن. فونت سیب تا اینجا. آره تا اینجا فعلا فونت سیب. حالا دیگه بعدا اینو به دوربین بگیرم. آره از این زاویه قضیه سیبه بهتره. آره مثل در واقع وسط سیب دیگه. آره به هم میتونه باشه. آره به سیب. سیب خب خیلی قشنگ‌تره تا به خونده میشه به. آره سیب اپل بالاخره. و حالا اینجا مثلا علائمش رو طراحی کردم. چه جذاب. آره مثلا من یکی از اینا رو برعکس کنم پشتشون چیز بذارم. سفید باشه. آره سفید. این سفید اینجا میتونم یه کوچولو بذارم. آره درود خدایی. آره تلاش می‌کردم برخورد متفاوتی مثلا داشته باشم دیگه. یا مثلا روی اعداد یه کوچولو. آره حالم قشنگ شده. حالا اینجا هم یه اعداد فکر می‌کنم کاملترش باشه. نمیدونم تا این اپیزود بیاد بیرون فونت ریلیز میشه یا نه ولی آره حالا جالبیه ما برام. آره مثلا اینجاها می‌بینی اونو گذاشتم مال این حرفه ولی انگار مال این حرفه. یعنی وقتی تو پی میگیری انگار مثلا این اومده ولی در حالی که مال گریف بعد. آره اینم یه پروژه بود که اتفاق جالبه. قرارگیری نقطه. آره یه جایی من توی فکر کنم توی آره نمیدونم توی نونو یه جای دیگه داشته باشم یا نه. حالا ممکنه این بره توی سیستم و حتما تغییر میکنه تا حدودی ولی روحیه کلیت کار آره مشخصه. لحن و روحیه کاملا مشخصه. آره. این که مثلا تلاش میکردم ادامه این وقتی اگر قرار باشه 7 بعد 4 قرار بگیره قشنگ آره یه نظم هندسی این تیپی توش هست. سریع کاری کنم. آره اوکی همین توضیحم اینه. دو تا آرزو میخوام بکنم برات که مرسی صبحان. آره منتشر شدنش یکی پرکار بودنه. پرکاری زیاد خیلی حال اطرافیان تو خوب بکنه. همه ترغیب کنه که بیشتر کار کنم. امیدوارم همیشه آره میگم درگیریم با حروف دیگه. اون که گفتی سفره گفتم یه وقتایی ذهن رو میفرستم گفتی بذاری بری یه جای دیگه انگار برای من یکم تو حروف اتفاق میفته. یعنی تو در واقع استراحتت هم با حروف احتمالاً آره اینجوریه. حالا یه جایی هم ممکنه که نیاز باشه تو اصلا بکنی از حروف بری فضای دیگر رو تجربه بکنی تا بتونی آره تا خیلی کمک. اوکی دمت گرم صبحان. دم شما گرم. دم نیمای عزیزم گرم. بچهای فعال با تصویر برداری جذاب و خلاقانش. اتفاقا یه وقتی میگم باید از من این کارا بکنه یه ذره فاصله بگیره. آره یه فضای یه نگاه دیگه یه زاویه دیگه رو داشته باشه. حالی دمتون گرم.